سلام شاگردای عزیز، خدا کنه جور و صحتمند باشید. من فرهاد وزیری باز در خدمت شما. خدا کنه درس گذشته را گرفته باشید. می‌پردازیم به درس امروزی ما. بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما پرایمری مموری. در درس گذشته ما خواندیم که ما دو نوع مموری داریم، پرایمری مموری و همچنان سکندری مموری. پرایمری مموری های اولیه It is also called internal memory. این همچنان برای به نام مموری های داخلی یاد میشه. It is the main area in a computer where the data are stored. این جای مرکزی در کامپیوتر هستند که دیتا در اونجا ذخیره میشه. This memory can be quickly accessed by the CPU for reading and storing. این جای که هست یا این مموری بسیار به آسانی توسط CPU اکسس یا اونجا دسترسی برش پیدا میکنه برای خواندن و همچنان ذخیره کردن. There are two types of primary memory. دو نوع پرایمری مموری داریم. ROM random access memory, ROM read only memory و RAM random access memory. ما همچنان اینها را گفته میتونیم که اینها که هستند مموری های موقتی کامپیوتر است. با عباره دیگر مثلا رم است ما میم در وقت باز کردن کامپیوتر تمام پروگرام ها در رم لود میشه و وقتی که پس ما کامپیوتر را گل میکنیم تمام دیتا معلوماتی که در رم لود شدن یا اونجا هستن او پس پاک میشن یا دفعتا برق میرم تمام معلوماتی که در رم موجود هستن آنها چی میشن؟ از بین میرن. و رید آنلی مموری یه همچنان مموری هستند که در وقت روشن نمودن کامپیوتر معلوماتی که مربوط به کمپانی هستند در این مموری لود میشه. مهم سکندری مموری های دومی. It is the external memory where the data and program are stored for a long term. این مموری های خروجی هستند که در اونجا معلومات و پروگرام ها با مدت طولانی ذخیره میشه. The secondary memory is non-volatile. secondary memory که هست ای دائمی است یا موقتی نیست. It does not directly depend on power supply. ای همراه مستقیم با پاور سپلای کدام رابطه نداره. یا اگر پاور سپلای یا برق ما قطع شوه باز هم معلوماتی که در هارد دیسک ما داریم یا در سکندری استوریج مموری ما داریم او باقی میمانه. ما در مموری های پرایمری اونجا رم ذکر کردیم که رم مموری موقتی است. وقتی که برق میره یا کامپیوتر ما گل میشه تمام معلوماتی که در رم موجود است او پاک میشه. اما سکندری مموری که از به او شکل نیست. تمام معلومات ها که در سکندری استوریج دیوایس یا مموری ما ذخیره کردیم با مدت طولانی میمانه. But it has much larger capacity as compared to primary memory. همچنان ای با مقایسه با پرایمری مموری گنجایش ذخیره کردن معلومات زیاد را دارد. The hard disk, CD یا compact disk, DVD, digital versatile disk and pen drive are example of secondary memory device. hard disk و همچنان CD, DVD و فلش اینها مثال های secondary memory device است.
You have already studied about these devices in your previous classes. شما درباره این دیوایس ها در صنف‌های گذشته تان خواندین. میم اینجا یک نوت جدا از درس ما هستن که در کتاب ما شما آمده، باید ما متوجه ازی باشیم و زیاد مهم است. ASCII این چی است؟ یک قانون هستند. ASCII stand for American Standard Code for Information Interchange. ASCII مخفف American Standard Code for Information Interchanges. An ASCII is numerical 8-bit binary digits, example 0 or 1. ASCII که هستند این تمام نومریکل عددها یا نمبرها که از که 8 بیت است که ایرا باز در درسای آینده خواهد خواندیم، از 0 تا 1 تمامی ای عددها را اینجا برای ما چی شدن؟ در این قانون ترتیب گردیده. The representation of the characters such as a, 9 or at or any action performed by a computer. ASCII code is universally accepted as a standard code for computers. کاراکترها حروفی که شما میبینین مثلا A شد، از 0 تا 9 شد و همچنان سمبول های مثلا 8 سمبول که ما داریم و یا دیگر سمبول ها، تمام اینها که هستند در قانون ASCII اینها چی شدن؟ ترتیب شدن و ای به شکل به سطح جهانی اینها چی هستند؟ قبول شده. اینها که هستند کودهای استاندارد برای کامپیوتر هستند. For every character برای هر حرف A to Z و همچنان A to Z 0 to 9 punctuation and symbols, there is a universal accepted ASCII code. برای هر حرف مثلا از A to Z در حروف کوچک از A to Z و همچنان از عدد 0 تا 9 و همچنان علامات گذاری ها و همچنان سمبول ها، تمام اینها که هستند با سطح بین المللی با قانون ASCII کود شناخته شده. For example به طور مثال the ASCII for A to 0 are given in the following table. به طور مثال از A و همچنان تا D تمام اینها که هستند در جدول پایین برای ما که داده شدن ذکر گردیده. مثلا کاراکتر ما داریم S، کد ASC LL کد که هست از چی کدام کد است؟ ASCII اینجا LL آمده خو نیست II. کد ازی چند است؟ 0 1 0 0 0 0 0 1 و همچنان کد B، کد C و همچنان کد D. ببینید شاگرد عزیز، یک چیز باید ما متوجه باشیم، این قانون برای بینری به وجود آمده، به خاطر بینری این قانون به وجود آمده و این ضروری بود. و چرا این به وجود آمد این قانونی یا استاندارد ASCII؟ به این خاطری به وجود آمد که ما کامپیوتر یا ماشین ای را نمیشناسه. ما وقتی که ای را پرس میکنیم زیر ای کد کار میشه و بعدا ای کد توسط کامپیوتر خوانده میشه و میگه که مثلا اینجا ای را خواسته، باز ای را برای ما به نمایش میگذاره.
بخاطر که زبان کامپیوتر ماشین لنگویج یعنی زبان ماشینی است و زبان ماشین که هستن دو حرف دارن که یک هستن یا دو کاراکتر دارن که یک صفر است و یک است که صفر به معنی آف و یک به معنی آن، دیگه هیچ چیز نمیشناسه. و ما که چقدر به زبانهای مروج خود در اونجا تایپ میکنیم به حروف زبانهای خود ما، آنها که هستن اونجا 3 ترجمان وجود دارن که انترپریترز، کمپایلر و همچنان اسمبلر است که اینها وظیفهشان امین هستند که زبانهای مروج ما را ترجمه میکنن به ماشین کد تا که کامپیوتر آن را بشناسن. کد بی چی است و کد سی و همچنان کد دی. خب شاگردای عزیز، من به بخش پرکتیکل برنامه MS Word یک بخش هیدینگ ما مانده و همچنان فایند و ریپلیس و سلکت امروز میخوانیم. این اپشن ها از این اپشن ها ما میتونیم برای هیدینگ خود استفاده کنیم. مثلا اینجا من نوشته میکنم چپتر نمبر 1 باید هیدینگ بگیره و وقتی که ما کتاب مجله جور میکنیم یا مونوگراف نوشته میکنیم در اونجا فهرست جور میشه، باز اونجا هیدینگ که است زیاد به درد میخوره. من اینجا کدام هیدینگ برش انتخاب میکنیم؟ هر هیدینگ که شما خواسته باشین برای تکس خود چی میکنین؟ انتخاب میکنین به این شکل و همچنان به این شکل. و اینجا اپشن های هستن پایین که ما میتونیم create a style، ما میتونیم اینجا برشان ستایل انتخاب کنیم. هر ستایلی که شما خواسته باشین میتونین برای تکس خود چی کنین؟ انتخاب کنین. این طرف من کلیر فرمت هست که فرمت ما را چی میکنن؟ پاک میکنن. کدام ستایلی که تکس داره او را چی میکنن؟ پاک میسازن. این طرف من اپشن بعدی ما که هستن که مهم است زیاد، فایند چی کار میکنن؟ من در اینجا مثلا من نوشته میکنم رند یا خدا کنه زیاد تکس ما داشته باشیم، اینجا میم رند تکس زیاد باشم مساوی رند. به این شکل یک تکس داریم، ایرا جستیفای میکنیم. میم اینجا مثلا یک تکس است، ما میخوایم بگوییم که انمی شو در کدام قسمت است، مثلا شو یا یک حرف دیگه که ما او را جستجو میکنیم. مثلا اینجا که است، اینجا که است احمد ذکر است، در کدام حصه است؟ میم اینجا در فایند اپشن اینجا نوشته میکنم احمد در کدام بخش تکس ما ذکر است. اینجا هایلایت شد یا نشد؟ یا مثلا مهم برشان میگم که کن در کدام جاهای تکس ما موجود است. کلمه کن ببینید شما نشانی شد. برای پیدا نمودن تکس ما میتونیم از فایند استفاده کنیم یا یک عدد خاص دیگه. فایند اندوانس است اینجا که است ما میتونیم فایند کنیم یک عدد خود را پیدا کنیم و همچنان میتونیم از اپشن ریپلیس استفاده کنیم. اینجا مثلا برای پیدا کردن کن ما فایند پیدا کنیم، یک دانه را پیدا کنیم برش میکنم دیگه چقدر کن که اینجا ذکر گردیده. من ریپلیس اپشن اینجا مثلا بجای ما برش میگم اینجا احمد است، مثلا ما میگم اینجا بجای احمد نام علی را نوشته و ایرا چی میکنم؟ ریپلیس آل میزنم. اوکی شما ببینین
تغییر خورده نخورده؟ احمد ایره با حروف کوچک نوشته میکنم. احمد به شکل. میم دا ریپلیس با جای احمد علی ریپلیسش کن. میم اینجا میبینیم علی آمده یا نه آمده. این کار ریپلیس است. و همچنان اپشن دیگه ما گو تو انتر پیج نمبر. مثلا ما چند دانه پیج داریم اینجا به این شکل. زیاد پیج داریم، ضرور نیست که در پیجی که مشخص. ما میرم در اپشن ریپلیس در گو تو. مثلا ما میگم برش در پیج نمبر 3 یا 4 مرا ببر. گو تو پیج نمبر 4 است. مثلا در پیج نمبر 8 مرا ببر. فعلا ما در پیج 8 قرار داریم. این اپشن چی هست؟ گو توست. دیگه داریم سلکت است که ما میتونیم اینجا تکست خود را سلکت بسازیم. به این شکل. سلکت نیست، میم اینجا تکست خود را چی میکنیم؟ سلکت میسازیم یا انتخاب میکنیم. و کنترل پلاس ای هم شارتکت این اپشن است. شما میتونید که از این اپشن هم استفاده کنید، از این شارتکت ها. خب شاگرد عزیز، درس ما به همین جا به پایان میرسم. شما میتونید سوال، انتقاد و پیشنهادتان امروز ما شریک بسازید. خب شاگرد عزیز، درس امروزی ما به پایان